شود روزی. تحمل کن وطن، نام پریشانت به ما کافیست. برای دردهایت میهن خوبم خدا کافیست. تحمل کن وطن، هرچند میدانم پریشانی. به سنگت میزنند از هر طرف یک مشت نادانی. قلمت را نمیدانند پریشان میشود گاهی. خدایا قلب انسان مثل حیوان میشود گاهی. همیشه در وطن با کینه ها دنبال نیرنگ است. تمام فکر این مردم فقط کشتن، فقط جنگ است. به آتش میزنند طفل و زن و بنیاد کابل را. چرا هرگز نمیبیند کسی فریاد کابل را؟ چرا این درد پر اندوه ما درمان ندارد هیچ؟ چرا این فصل بدبختی ما پایان ندارد هیچ؟ چرا حکم جهاد اینجا به شهر پاک ما باشد؟ چرا این جنگ دایم در میان خاک ما باشد؟ چرا صلحی که میگویند به این میهن نمی آید؟ چرا بوی ز آرامش به شام من نمی آید؟ نبوده از دل ما آن امید صبح فردا را. به نام صلح دایم کرده بازی میدهد ما را. شنودی نیست انفقان سرزمینم را. به خاک و خون کشند هر دم جوان سرزمینم را. بهشتت را نمی بینم وطن از بس که غمگین است. خدایا شاید آن دوزخ که میگوید همین است. به هر سو جنگ و وحشت، خون و نحش و بر زمین باشد. چه میدانی که شاید روز محشر هم همین باشد. وطن از کوه و دشت تا به جز ماتم نمی آید. چه درد دایم العمری که هر